خوب ببینید، اینجا آرامگاه محمد ابن جعفر، فرمانده لشکر اعراب و متجاوز به خاک ایرانه. آرامگاه او در غرب دسپول همه روزه با شکوه و عظمت خاصی پذیرای ایرانیان است که به زیارتش میروند، دعا میکنند و برایش دخیل میبندند. اما قسمت تأسف‌بار تاریخ اینجاست که در نزدیکی آرامگاه محمد ابن جعفر آرامگاه شخصی است که مردم ما او را نمیشناسند. یعقوب لیث صفاری یا همان رادمان پورماهی. رادمان با لشکری جنگید که فرمانده آن لشکر متجاوز همان محمد ابن جعفر بود و این فرمانده هم در این جنگ کشته شد. اکنون قبر این دو نفر چنان تفاوتی با هم دارد که هر کس که تاریخ نداند و نخوانده باشد گمان می‌کند که یعقوب لیث متجاوز به این کشور بود و محمد ابن جعفر مدافع ایران. ملتی که تاریخ نداند محکوم به تکرار آن است. پس اگر ایرانی هستید این پست رو تا میتونید به اشتراک بگذارید. و زیر این پست بنویسید من ایرانی هستم، عرب نمیپرستم. برای دیدن حقایق تاریخی با تاربرگ هیستوری پرشیا همراه باش.